بله با فکرم که همین فرما معلوم شد که انتظارش بدهیم ما با همین زمستونه روز که همین دین خریدیم اکه همین زیق بدهیم گفتیم که همین زمستون فرما را خریدیم چخه میکنیم میپوشیم که امسال برف نبوره که خیرات بورید البته انتظار بدهیم چون که برف روشنایی خوشروی همه جا تئوری شما با همین برف با زمستون عموما چگونه بود؟ تئوری قدر زیاد نداشتیم چون که این سال زمستانی خوب نبود در تاجیکستان همین فکر داشتیم یکی امروز برف بورید خرسندی زیاد با فکرم اینقدر زمستانی سخت نمیشود در تاجیکستان ما با مثل روسیه شما عموما همین برف انتظار بده؟ نمیدونم که خیلی راست گپ خیلی برف همه گیدم معقوله خیلی زمین زمستان ده همین برف میبوره همه خرسند میشون برای که یکون نمیبوری روز میبوره نه در اومدیم آب و هوا در اومدیم پگودا در اومدیم و نایسایی بود که همین روزی 16 هم برف در تاجیکستان شنبه بعد شما با همین برف تیار بده نه؟ سر لباس زمستانتون اگر کردن که؟ ما یه هفته پیش نمیدونستم نکیز ده میکردم میدونستم باشتمان عروسم گفته بود تخمینه قدشی بیشتر سپورت میکرده نشد وقتی چی میپوشه کی نمیپوشه کودکه نو خریدم برای این برف اجرت کنم که پوشم شه کی خریدی کودکه؟ یه هفته شدم قشی تشکی گرمی دخلم که از اون تا بعد چقدر برف میبره قیمتش از سیزن میته تیارم ناسکی نخریدم مول ناسکی خریدم در کوره اسپرد نکردم ناسکی خریدم با چی مونده؟ شبکه تمام سر موجه تاش است توسط اینترنت خوانده بودم که در روزهای 16 تا 17 در قلمرو تاجیکستان بالاخص در شهر دوشنبه پایتختمان و آمدن برف و خنکشوی تا درجه دو درجه خنکشوی در توسط اینترنت خوانده بودم. اون چیزی که میفهمی توسط اینترنت که فردا بارش است این چیزایی که هست این چیزا آماده گرفته بودیم.